یه روز تو راند خربازی پیشی کلان با خر شیپورچی یه دست برادری شیشش زد. بعدم با هم رفتن یه آب شینگولی زدن و خرچنگ نیمپز سگخور رو از سر و کوله هم بالا رفتن. پرار شراکت بست و خر شیپور هشتی همون دم خرمایی رو گرفت برای کل فک و فامیل از خرهای کمری کمرنگ تا الاغ‌های بی همچی زنگ دعوت زد. بدوین بیاین شرکت تکی بزرگ. خر و الاغ از هر کوی و برزن با چشم براق و دم بالا راهی محله قرار شدن. پیشی بزرگ ولد موت ساعت بندش رو داو زد، تیتیش مامانی شد و یه معجون تخم دریایی رو کرد تو کار. هر کی یه قلب زد همون دم هلاکت شد. الاغ‌ها شوت شدن اونور کهکشان. پیشی کلانم خرامون رفت بالا سرشون، گفت تتی مال منه. فرداش رو ویرونه خرهای سابق یه خط تولید چرم کلوچه زنی و پشمک الاغ پشمکی راه انداخت. بوی پوست برشته پیچید، چرخها چرخید، جیبها پر شد. بساط جشن و پایکوبی هم که تا خود سحر. شیپور هشتی، دف دهل، نشینجات پشمی. پیشی کلان شاد و شنگول لبخند زد و گفت هر کی خر شد و نیومد از تتی کلان جا موند.